بود. چرا عجیب غریب؟ به خاطر اینکه خب من تا حالا توی قاب قرار نگرفته بودم، اونم با یه شرایطی که خب همه سکوتن، همه ایستادن تا تو اون چیزی که باید رو بتونی. نورم داشت میرفت چون قرار بود برای تست گیریم عکاسی کنیم که نشد. نور رفت و موکول شد به روز بعد. من اومدم نشستم تو دفتر و اول آقای توفیقی توی اتاق بودن، خودشونم نبود، یعنی شوت خودشون نبود، همونقدر انرژی رو واسه منم میذاشتن که من بتونم از پس اون سکانس بر بیام. تو کرده و تو یه بهش مدی نگاه میکنه یعنی یه چیز بلندش میکنه، جابجا رو به داخل اون چالش داشت.